درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 10 اپریل 2025 میلادی یا زایشی برابر با 21 فروردین 2584 کوروشی. من یه توضیح کوتاهی بدم راجع به این که من چرا میگم کوروشی. به خاطر اینکه شاهنشاهی ایران قدیمی تر از این هست، اما این تاریخی که الان ما مبدأش رو گذاشتیم، یعنی مبدأ این تاریخی که الان رسیده به 2584 در حقیقت اون اعلامیه معروف کوروش در بابل هست، در شهر بابل که یکی از بزرگترین شهرهای اون زمان باستان بوده و مبدأ این تاریخ اونجاست. این یک سند انکار نشدنی از کوروش بزرگ است که اونجا اعلام میکنه که بعد از فتح بابل اعلام میکنه که مردم گام‌های من با شادمانی پذیرفتم، برداری رو برانداختم و هر کس در پرستش خدای خودش آزاد. نمیخوام وارد اون قسمت بشم، برنامه امروز خیلی برنامه مهمی است و فقط خواستم بگم که مبدأ این تاریخ این صدور این اعلامیه است. برای همینه که من تأکید میکنم شاهنشاهی کوروشی. خب بریم به سراغ برنامه امروز راجع به دیدار یا نشست خبری 2 روز پیش دونالد ترامپ در کاخ سفید که خیلی متفاوت از رئیس جمهورهای دیگه برگزار میشه. نشست خبری ها به همراه چند تن از اعضای کابینه‌اش هر دفعه و خیلی یه سری از این دستورات ریاست جمهوری رو اونجا امضا میکنه و میگم خیلی خاص هست. خیلی حداقل من یادم نمیاد که اینجوری قبلا برگزار میشه. شاید مثلا در هر دوره ریاست جمهوری 1 یا 2 بار رئیس جمهوری همچین برنامه برگزار میکنه. ترامپ تقریبا هفته 1 یا 2 تا از همین نشست خبری ها داره. خبرنگارا اونجا ازش سوال میکنن. خب طبق معمول و در این نشست خبری راجع به ایران هم صحبت کرد و راجع به مذاکراتی که قراره 2 روز دیگه در حالا هنوز جاش هم مشخص نیست، عمان، عربستان، چیزی که مشخصه اینه که تو اروپا نیست و تو اسرائیل هم نیست، یه جایی همون نزدیکای ایران داره انجام میشه. این اتفاق میفته که اینم مهم است و یعنی خیلی ها فکر میکنن که یا تو عربستان یا تو عمانه. حالا هنوز معلوم نیست، نه اعلام نکردن و قبل از این که به اینجا برسه خب مسلما بابت این به اصطلاح جنگ تعرفه ها، این تعرفه هایی که ترامپ گذاشته، تعرفه های گمرکی، قرار شد که 90 روز پاز کنن. پاز یعنی فعلا نگهش داشتن، استاپ هم نشده، 90 روز نگهش میدارن و 70 کشور اومدن برای اینکه مذاکره بکنن و این 90 روز برای اینکه اون مذاکرات به نتیجه برسه و خیلی هاشون موافقت کردن که تعرفه‌های گمرکی راجع به آمریکا، راجع به اجناس آمریکایی رو بردارن کلاً و به این شرط که آمریکا هم برداره، چون اصلا شرط ترامپ همین بود و بعضیاشون هم حالا دارن مذاکره میکنن که چجوری این قضیه بره جلو. فکر کنم 10% رو نگه داشتن برای روی یعنی یه ریت 10% به صورت کلی رو همه کشورها نگه داشتن، ولی خب اون لیستی که ترامپ آورد بغل دستش نشون داد روی بعضی کشورها 50-60% تعرفه گمرکی بود و حالا قرار شد اونها رو نگه دارن و تنها استثناء برای نگه داشتن چین هست که برعکس به خاطر اینکه چین برگشت اونم 34% اضافه کرد به تعرفه گمرکی آمریکا، اینا 50% اضافه کرد، خلاصه رسیده به 125% تعرفه گمرکی روی چین که این خیلی اتفاق بزرگی است. میدونید چین خب خیلی بیشتر داره کالا صادر میکنه به آمریکا و 125% برای چین خیلی، برای کالاهای چینی خیلی خیلی ضربه سنگین‌تریه تا نسبت به کالاهایی که از آمریکا داره به چین میره. نه چین احتیاج چندانی داره اون کالا، نه اینکه آمریکا مثلا اقتصادش وابسته به اون صادراتی که داره به چین میکنه، ولی اقتصاد چین وابسته به واردات صادراتیه که داره با آمریکا میکنه، برای همین تفاوت زیاده. و راجع به چین یه 2 مرتبه توضیح کوتاه دیگه ای بدم. ببینید اصلا اینکه صنایع و تولیدات از آمریکا و بسیاری اول از آمریکا شروع شد و بسیاری از کشورهای صنعتی دیگه یه دفعه مهاجرت کردن به چین. دلیل اصلیش این بود که اونجا کارگر ارزونتر بود و سود این کمپانی ها و این
شرکت‌های بزرگ اونجا بیشتر بود، برای اینکه پول کمتری میدادن به کارگرها، مزایای کمتری هم میدادن و جنسشون دو مرتبه خیلی راحت و بیشتر هم آمریکایی بودن، دو مرتبه برمیگردن توی آمریکا بدون اینکه تعرفه گمرکی خاصی هم بخوام بدن و فقط یه سود بیشتری میرسید به اون کمپانیا. و حالا اینکه اگه این صنایع برگرده به داخل آمریکا، جلوی اون سود اونا کمتر میشه و اونا هم خب میتونم بگم که یه جورایی دسترسی دارن یا نفوذ دارن روی سیاستمداران چینی، همونطور که روی سیاستمداران آمریکایی هم داشتن نفوذ دارن و شاید این تعرفه‌ای که چین یه دفعه اعمال کرد از طرف همون دولت سایه، همون خانواده‌ای که صاحب این کمپانی‌ها هستن، خواستن یه جوری اینو به چالش بکشن ترامپ رو و به هر حال فعلا روی چین 125% تعرفه گمرکی است روی کالاهای چینی و احتمالاً این مذاکراتی بین رئیس جمهور چین و دونالد ترامپ هم برگزار خواهد شد. من فکر میکنم که این مذاکرات نزدیک بشه. اتفاق دیگه که افتاد کانال پاناما بود و اینکه دیگه قرار شد از این بعد کشتی‌های آمریکایی بدون صف و مجانی از کانال پاناما رد شدن عبور کنن. کانال پاناما سپرده شد به یک کمپانی چینی و الان یه جورایی در اومده از دستش و اونم یه قرارداد جدید امضا شده با پاناما که کشتی‌های آمریکایی دیگه مالیاتی نخواهند داد و مجانی عبور میکنن. قبلا یعنی این خیلی هزینه زیادی بود، شاید هر کشتی چند صد هزار دلار تا 1 میلیون 2 میلیون دلار بعد هزینه میداد برای اینکه از این کانال رد شه و الان صفر شده و خب باز به نفع حمل و نقل آمریکاست حداقل و اینکه اون کانال رو خب به هر حال اون کانال رو اصلا آمریکایی‌ها ساخته بودن در پاناما و مال آمریکا بود تا دولت کارتر که دولت کارتر واگذار کرد به خود پاناما. بگذاریم اتفاق دیگه که میفته در اقتصاد اینه که کشورهایی مثل چین و ژاپن میان ارزش پولشون رو پایین نگه میدارن. یعنی ارزش پولشون مثلا فرض کنید ممکن یوان چین فرض کنید 50 یوان چین برابر با $1 باشه ولی اینو میکنن 100 یوان و این یک دستکاری هستش که برای این هستش که جنساشون بتونن پول بیشتری، خلاصه یک کاری تو تجاری اثر نمیخوام حالشون توضیحش یه ذره طولانی میشه ولی یه دستکاری میکنن توی قیمت اونایی کسانی که توی تجارت دست دارن میدونن که چقدر مهم هستش این که ارزش پول رو پایین نگه دارن و بتونن راحت‌تر میشه تجارت، راحت‌تر میشه با اون کشور مقابل و اینم جلوی این کارم میخواد بگیره ترامپ. سالهای سال البته راجع به این موضوع صحبت میشه که ارزش یوان و ین رو دستکاری میکنه و پایینتر از ارزش واقعیش نگه میدارن برای اینکه تجارتشون آسان‌تر بشه و بیشتر نفت ببرن کمپانی‌های چینی و ژاپنی که اینم قراره جلوش گرفته بشه. و عرضم به خدمتتون که راجع به چین هم که توضیح داد. در ضمن اتفاق دیگه که افتاد اینه که قیمت ارزش سهام که میگفتن وای سقوط کرد به شکل بی سابقه افزایش پیدا کرد، چندین برابر شد و این هم در مورد اینکه میگفتن مارکت کرش کرد و سقوط کرد اینا، این هم برگشت سر جاش، حتی بیشتر از گذشته شد. ارزش سهام یک صعود بی سابقه داشته در همین چند روز گذشته. و اما مذاکره جمهوری اسلامی با آمریکا، مذاکره مستقیم دولت جمهوری اسلامی و دولت دونالد ترامپ. خب برای اینکه اینو متوجه بشیم که داستان از چه قرار هست باید ما یه خورده اول ببینیم این جمهوری اسلامی چیه و دولت ترامپ چیه. خب دولت ترامپ که بعد از یک جنگ، میتونم بگم یه جور جنگ داخلی بود توی آمریکا، این انتخابات اخیر به شکل بی سابقه تمام رسانه‌های جریان هستی حمله میکردن و از ترامپ سعی میکردن یک دیو بسازن و بگن که این هیتلر دو مرتبه برمیگرده، دیکتاتوری برمیگرده به آمریکا، از این صحبت ها
یه دیکتاتوری وارد آمریکا میشه. خیلی خیلی حملات زیادی میکردن و به هر حال مردم آمریکا ترامپ رو انتخاب کردن و بسیاری از رسانه‌های کوچیک متولد شدن، خبرنگاران، یه گروه خبرنگاران مستقلی که توی همین شبکه‌های اجتماعی کارشون شروع کرده بودن و الان برای خودشون یه مقدار زیادی مخاطب دارن و تأثیر زیادی در شکل دادن افکار عمومی دارن و به همین دلیله که دونالد ترامپ موفق شد پیروز بشه در این انتخابات. به هر حال یک دولتیه که کارهاش میتونم بگم در بسیاری از موارد 180 درجه فرق داره با رفتاری که دولت‌های قبلی آمریکا داشتن، از جمله مثلا همین گذاشتن تعرفه‌ها. سالیان سال، شاید حداقل 20 سال 30 سال تو آمریکا دارن صحبت اینو میکنن که چین داره سوء استفاده میکنه از اقتصاد آمریکا و هیچ کاری انجام نمیشد. عملا هیچ اتفاقی نمیافتاد. یه مثل شو بود، مثل یه نمایش بود این اعتراضاتی که حتی میشد و همه میدونستن که بعد چی کار کرد ولی هیچ اتفاقی نمیافتاد. خب این دولت اومد و بازی رو عوض که خیلی ساده بود، اومد بدون اینکه اعلام جنگ بکنه، کشتیاشو جابجا بکنه، نیروهای نظامیشو این ور اون ور بکنه، فقط اومد در قوانین داخلی گفتش که ما تعرفه میذاریم. یعنی میخوام بگم با جنس این دولتی که الان میخواد بره با جمهوری اسلامی به اصطلاح مذاکره بکنه آشنا بشیم. فرق داره با دولت اوباما، با دولت جورج بوش، چون قبلا این مذاکرات انجام شده بین دولت آمریکا و دولت جمهوری اسلامی، ولی این دولت داستانش متفاوت هست. میتونم بگم تمام اون دولت‌های قبلی دشمن دونالد ترامپ، دشمن این دولت بودن، از اوباما، از جورج بوش تا کلینتون و اینا رو همه دیدین دیگه. تمام دولت‌های قبلی دشمن دونالد ترامپ بودن. در حقیقت ترامپ اون جنگ رو پیروز شد و حالا پیروز اون جنگ اومده داره با جمهوری اسلامی میخواد بشینه سر میز مذاکره. از این ور حالا ببینیم جمهوری اسلامی یه خود جمهوری اسلامی رو از نظر از بعد وزن سیاسیش یا وزن ژئوپلیتیکش بیشتر بشناسیمش. بعد خب یه موضوع رو انتخاب بکنیم تا بتونیم این دولت رو بهتر بشناسیم که موضوعی که من انتخاب کردم راجع به خود اسرائیل هست. خب می‌بینید همیشه جمهوری اسلامی صحبت اینو میکنه که اسرائیل باید پاک بشه، از بین بره و از اون ورم گروه‌های تروریستی رو، اصلا دلیل تقویت گروه‌های تروریستی اصل داستانش، ریشه قضیه دشمنی با اسرائیل هست. اینی که مثلا توی کشورهای مسلمان، تو همین کشورهای منطقه خاورمیانه گروه‌های نیابتی درست کرده، گروه شبه نظامیان رو تربیت میکنه، بهشون پول میرسونه، سلاح میرسونه، تا اینکه در حقیقت اصل قضیه اینه که با اسرائیل بجنگن و فرع قضیه هم آمریکاست مثلا. ولی اتفاقی که عملا میفته اینه که تمام این کشورها ناامن میشن، جنگ داخلی درشون به وجود میاد، ویران میشن و این منطقه دچار هرج و مرج میشه. این منطقه ثروتمند خاورمیانه یک هرج و مرج دائمی داره. حتی اون کشورهایی که ثبات دارن همیشه در ترس این هستن که اون هرج و مرج به کشورشون صدمه بزنه، مثلا به دبی، مثل خود عربستان سعودی. دبی منظورم امارات متحده، کویت، اینا همشون در ترس هستن و دائما دارن یه باجی میدن تا این اتفاق نیفته. تا یه وقت مثلا جمهوری اسلامی به طرفشون حمله نکنه، هم به جمهوری اسلامی باج میدن، هم به ارتش آمریکا باج میدن برای اینکه حضور داشته باشه، ازش مواظبت بکنن. و این جمهوری اسلامی نقش ژئوپلیتیکش این هست. و بریم به سراغ اسرائیل. خب یکی از گروهایی که تو خود اسرائیل هست، اصلا گروهای تروریستی، یکیش تو خود اسرائیل، ولی یه سری تو عراق هن، یه سری تو یمن هن، این ورن، ولی یکیش یکی معروف تریناش تو خود اسرائیل، اون یکی هم که بغل گوش اسرائیل، یکیش تو لبنان، یکیش تو غزه است، به طور مشخص حماس. خب یه مقدار راجع به حماس ببینیم که این داستان حماس و حمایت جمهوری اسلامی از حماس رو از نزدیکتر نگاه بکنیم. همین ماجرای این که چطور از طریق قطر به حماس کمک پول نقد میرسوندن و این دیگه اینا تئوری توطئه و توهم اینجور چیزا نیست، اخبار هست، اخبار مشخص شده هست که در مطبوعات اسرائیلی بهش میگن قطر گیت. همونطور که میبینین تایمز آف اسرائیل داره میگه بهش میگن قطر گیت و داستان این هستش که چمدونهای پول نقد
از قطر، یعنی قطر ایرلاین، میره در فرودگاه بنگوریون تل‌آویو میشینه و چمدون‌های پول نقد و تحویل پلیس اسرائیل میده و اونا برمی‌دارن میذارن توی غزه. میدن به اسم اینکه این کمک‌ها کمک مثلا برای کمک انسانی هست، برای این هستش که اینا بتونن سلاح، ببخشید نه سلاح، بتونن مثلا غذا بخرن، بتونن تخت بیمارستان بخرن، این از این حرفا. و عملا این پول نقد در دست تروریست ها دیده شده. یه مثالش داریم، دوتا عکس رو باز همون روزنامه تایمز آف اسرائیل داده. این آقای پایینی که میبینید یکی از تروریست های معروف هست به اسم محمد دیف، که دیف یعنی DEIF اینجوری به انگلیسی نوشته. محمد دیف این یکی از تروریست معروف، میبینید یه دسته $50 نقد دستش هست، اونم یعنی این پول نقد رسیده به دست یه سری تروریست در داخل غزه. خب در داخل غزه که مثلا تخت بیمارستانی نمیفروشن که، یا مثلا شرکت های آمریکایی که، یا مثلا شرکت لازم باشه شما دلار توش پول خرج بکنی که، مثلا فرض کن کاسکو تو غزه نیست، یا مثلا از این سوپرمارکت های آمریکایی و اروپایی تو غزه نیستن که شما لازم داشته باشید پول نقد دلار بدی یا یورو بهشون بدی. پول نقد برای خرید سلاح و چیزهای خلاف هست و اگه تو این فیلم های هالیوودی هم نگاه بکنین، همیشه این معاملات مواد مخدر یا سلاح و اینا با پول نقد انجام میشه، چون قابل پیگیری نیست یا ردیابیش خیلی سخت‌تره. مثلا شما اگه از حساب بانکی پول جابجا بکنید راحت قابل ردیابیه، بلافاصله جلوشو میگیرن، مسدود میکنن، معلوم میشه پول از کدوم حساب به کدوم حساب رفته. ولی پول نقد اینجوری نیست. پول نقد هم البته ردیابی میشه، به شیوه های دیگه ردیابی میشه، سخت‌تره، خیلی سخت‌تره از طریق تا سیستم بانکی. به هر حال این پول نقد که وارد غزه میشد و خیلی زیاد، مثلا روزی چند میلیون دلار پول نقد میرفته اونجا و همش از طریق خود اسرائیل هم دارن، یعنی میرفته تو تل‌آویو، قطر ایرلاین میاره تل‌آویو و تل‌آویو هم به کمک با نظارت پلیس اسرائیل میرفته به غزه و این همه در دولت نتانیاهو اتفاق افتاده. همه این پول رسانی به حماس در همین دولت نتانیاهو اتفاق افتاده و اینها دیگه گفتم تئوری توطئه و توهم و اینا نیست دیگه، اخبارش اومده بیرون، راجعش صحبت شده. و حالا ببینیم قطر، که قطر خب صاحب شریک ایران در پارس جنوبی است، بزرگترین معدن گاز جهانه. پارس جنوبی معدنی که در حال بهره برداری است. میگن که مثلا جاهای دیگه هم ذخایر گاز بزرگتر شاید هست ولی هنوز ازش بهره برداری نشده، قراره حالا برن اکتشاف کنن در بیارن گاز. ولی پارس جنوبی رو یه 30-40 سالی هستش که دارن ازش استخراج میکنن، بیشتر از 40 سال است که دارن ازش استخراج میکنن. سهم ایران هم تقریبا بخواد زیر بیکفایتی جمهوری اسلامی قایم کردن و میگن که خب اینا بیکفایتن، نمیتونن، ما میتونیم. میرم بیشتر این گاز رو در حقیقت قطر داره استخراج میکنه. شما برید قطر روی نقشه نگاه بکنید، میبینید یه کشور فسقلی در جنوب خلیج فارس هست که میشه گفتش که یه جورایی یه تیکه عربستان کندن، اسمش گذاشتن قطر و این شده یه کشوری و تحت لمایه انگلستان هم است. در حقیقت کمپانی‌های نفتی به اونجا نظارت دارن و اینی که این پول از طریق قطر میرسه به تروریستای حماس، این هم خودش باز داستان داره، باز ربط پیدا میکنیم به همون کمپانی‌های نفتی که صاحب بانک هستن. اگه یادتون باشه من تو برنامه قبلی گفتم که ترور سیگنیچر یا امضای بانک هاست و گروه‌های تروریستی هم یه جوری مرتبط میشن به بانک ها که حالا این در شکل مدرنشه. مثلا 300 سال پیش به یه آدم پول میدادن برای کسی رو ترور بکنه، الان دیگه میرن گروه تروریستی درست میکنن. در طی این 200 سال اونها پیشرفت کردن و شیوه ها عوض شده. به هر حال این گروه حماس اینجوری از طریق قطر بهش پول میرسیده. یعنی حرفم اینه که ربطی به خامنه ای نداره. خامنه ای یه مترسک اونجا تو
تهران نشوندنش، هم بادش میکنن، هم به همه دنیا میگن که آقا اینا دارن از اون حمایت میکنن، ولی خودشون دارن این کار انجام میدن. قطر داره با همراهی نتانیاهو یا یه بخشی از دولت اسرائیل داره کمک میرسونه به حماس، به تروریستای حماس، و اینها دیگه اسنادش هم منتشر شده مشخصه. یعنی میخوام بگم که ارتباطی بس با خامنه ای نداره، و اینکه فکر کنید که نفوذ خامنه ای بوده که تونستن این کار بکنن، اینم باز این بیشتر به توهم میمونه. خامنه ای رو فقط گذاشتن اونجا بادش میکنن، دائما دارن بادش میکنن که بقیه دنیا بترسن و بعدم برن با یه مش بزنن سر بترکوننش، بزنن تو سرش بترکوننش، و در کنار اون یعنی بهونه‌ای باشه برای اینکه به ایران حمله نظامی سنگین بکنن و همه زیرساخت‌های ایران از بین ببرن، بلایی که سر عراق آوردن سر ایران هم بیارن. این سناریویی که نوشته شده برای ایران، ولی پشت داستان اینجوری داره انجام میشه. یه مثال دیگه راجع به حماس و همراهی اسرائیل باش، همین ماجرای 7 اکتبر. منابع زیادی هم از طریق مصر هم در خود منابع اسرائیلی میگن که مصری‌ها چند روز قبل از این حمله 7 اکتبر به نتانیاهو گزارش دادن که آقا اینا ممکن دارن یه تحرکایی داره انجام میشه، ممکنه حمله کنن، و اونا حالا الان دولت نتانیاهو اینو انکار میکنه. یعنی حالا اینکه گزارش گاردین هست، اینم گزارش باز The Times of Israel، اینا همشون دارن میگن که بله منابع مصری قبلا گزارش دادن. اینم جروزالم پست هست که میگن که منابع مصری قبلا به دولت نتانیاهو گفتن راجع به این که چند روز دیگه ممکن اینجا حمله بشه، و اونا کاملا ایگنورش کردن، کلا ندیده گرفتن، و الان هم دارن انکار میکنن اصلا کل ماجرا رو که دولت مصر بهشون قبلا بهشون پیام داده. و این واقعا یعنی این هم مثل اون هواپیمای اوکراینی بود که اومدن گفتن که هیچ تحقیقات مشخصی انجام نشد، یا سقوط هواپیمای هلیکوپتر رئیسی، یا حتی ترور اسماعیل هنیه در تهران که هیچ تحقیقات درستی روش انجام نشد. راجع به حمله 7 اکتبر هم هیچ تحقیقاتی نشد که ببینن دقیقاً تقصیر از کجا. بالاخره این سیستم امنیتی اسرائیل مقصره دیگه، درسته اونا حمله کردن، ولی چجوری شما این همه امکانات دارین، همه سلاح دارین، همه دوربینای دید در شب و همه چی دارین، چجوری غافلگیر شدین شما؟ هیچ توضیح مشخصی داده نشد. ببین یه هواپیما سقوط میکنه، 100 نفر آدم توش میمیرن، مثلا 100 میلیون دلار هم یا 20 میلیون دلار یه هواپیما مثلا ارزشه. ببین انقدر تحقیق میکنن تا دقیقاً مشخص میشه که چرا این هواپیما سقوط کرد. ولی یه اتفاقی به این بزرگی میفته، 1200 نفر آدم کشته میشن، میلیون ها دلار پول بعدن خرج دادن، همین بمبارون و تخریب شهر رو درسته رو از بین میبرن، ولی تحقیق نمیشه که اصلا دلیل شروع این داستان چرا اصلا این اتفاق افتاده از اول. هنوز هیچ تحقیقاتی نشده، و این به خاطر اینکه دولت اسرائیل دولت نتانیاهو به طور مشخص دستش آلوده است به این داستان. و این هم باز دو مرتبه یک سند دیگری راجع به اینکه خود دولت نتانیاهو که باز میتونم بگم وصل به این دیپ استیت به نوعی همکاری داشته، همراهی داشته، و دلیل اینکه ترامپ اومد گفتش که غزه باید کلا تخلیه بشه و ما میریم اونجا و شهر جدید رو میسازیم برای اینکه جلوی این کارا گرفته بشه، یک شهر جدیدی که هم مسلمان‌ها هم یهودی‌ها میتونن راحت توش رفت آمد داشته باشن، مثلا یه چیزی مثل لاس وگاس اگه اونجا درست بشه، هم تمام ثروتمندان منطقه خاورمیانه میتونن برن اونجا پولاشون رو خرج کنن، همین که دیگه سد مذهبی وجود نداره، همونطور که لاس وگاس هم وجود نداره دیگه. داستان مذهب کلا میاد بیرون، موقع دیگه یه سری آدم میرن اونجا، حالا چه یهودی هن چه مسلمونن. اگه مسلمونن بیرون این شهر برن به شعائر دینیشون بپردازن، اگرم یهودی هستن همینطور. اگه دارن میان اینجا قراره که هیچ کدوم از این دوتا نباشن، یعنی اون دین و باورهای مذهبیشون میذارن بیرون شهر، وارد شهر میشن. این خب جنگ و جدلی هم پیش نمیاد، آمریکا اونجا نشسته داره نظارت، دیگه گروه تروریستی درست نمیشه اونجا. دلیلش این بود
برای اینکه این حربه رو از دست به اصطلاح دولت اسرائیل هم بگیره، خود آمریکا هم حضور داشته باشه، به علاوه اینکه درآمد زیادی هم خواهد داشت. جای خیلی خوبی هست برای اینکه بتونن یک شهر تفریحی توش درست بکنن. بگذاریم. یه موضوع دیگه که باید بهش توجه کرد اینه که بزرگترین پایگاه هوایی نظامی آمریکا بعد از اون پایگاه دیگو گارسیاس فکر کنم اسمش، بعد از اون پایگاه هوایی آمریکا در قطر هست که حدود 300-400 تا هواپیمای نظامی اونجا پارک است و خیلی خیلی تواناست، میتونه در آن واحد دفعه 100 تا 200 هواپیما پرواز کنه، هواپیمای نظامی پرواز بکنن از اونجا. برج کنترل داره. وقتی اگه آشنا بشیم به مسائل هوانوردی، برج کنترل ها دارن صدای همه با همه هواپیما حرف میزنن دائما. و اگه یادتون باشه اسماعیل هنیه یه جت شخصی داشت و اینکه اسماعیل هنیه با جت شخصیش دائما داره میاد قطر، از قطر میره به جای مختلف، یعنی اون پایگاه هوایی آمریکایی داره میبینه. پس اگه اینا واقعا تروریستن قراره اینا رو بگیرن، خب میرفتن میگرفتنش. چرا نگرفتن؟ چرا نرفتن جت شخصی اسماعیل هنیه رو بگیرن؟ برای اینکه یه همکاری اون پشت در جریان بوده و الان جلوی اینا گرفته شده، داره گرفته میشه جلوش. به هر حال این برای اینکه شما فقط بدونید خامنه‌ای فقط یک مترسکه و اون نیروهای نظامی دور و برش هم میدونن اینا. یعنی اگر حمایت خود آمریکایی‌ها نبوده یا اگر حمایت اسرائیلی‌ها نبوده، هیچ نفوذی اینا در هیچ کشوری نداشتن، هیچ عملیات نظامی هم نمیتونستن جایی انجام بدن. اینا همش زیر چش نیروهای نظامی خود آمریکا. دقیقاً مثل داستان فروش نفت داعش از طریق ترکیه بوده که اصلا معلوم نشد که بالاخره این از داعش کی داشت نفت می‌خرید، کی بود خریدار این نفته، کی بود. هیچ صحبتی نشد. هیچ این همه رسانه شبکه خوب من و تو و کوچه پوچه و اینا هیچ کدوم اصلا به این موضوعات نپرداختن، نمیپردازن همچنان هم. و مطبوعات خارجی هم همینطور، از رویترز تا اسوسییتد پرس تا نمیدونم تمام این بی بی سی، همه این سی ان ان، همه این رسانه های مشهور دنیا اصلا نگاه نمی‌کنن به این. یادتونه چه جنجالی سر خاشقچی شد؟ هیچ صحبتی راجع به فروش نفت داعش به کمپانی‌های نفتی نشد و راجع به اینکه قطر، یعنی از طریق قطر داره کمک مالی پول نقد میرسونه به حماس و این کار داره با همکاری و همراهی دولت نتانیاهو با دولت اسرائیل داره این اتفاق میفته. الان یه سر و صدایی هست در مطبوعات اسرائیلی راجع به صحبت میشه تک و توک به اسم قطرگیت. اگه سرچ کنید توی گوگل میاد بالا، یه سری اخباراش میاد، یعنی منابعش هم میتونید ببینید. و خلاصه این جمهوری اسلامیه که یک مترسکه و فقط باد شده توی این مدت، یعنی تو خالیه هیچی نیست، خودشون هم میدونن. و در ضمن از اون طرف دولت ترامپ، یعنی خود شخص ترامپ، حالا بریم یه دقیقه اینو گوش بدیم، این صحبتی که راجع به ایران کرده با هم دیگه گوش بدیم، بعد من توضیح بدم بهتون که چی گفت اینجا. Absolutely, yeah. And do you have a deadline for these Yeah, talks? I do. And You're talking about with Iran? Yes. Yeah, I They're saying do. it's not Do you want something debatable. definitive this weekend, or do you see this as the start of a process? It's a start. Do you have a timeline? We have a little time, but we don't have much time Who is starting the because we're not going to let them have a nuclear weapon. Is Can't it let them have a awkward to be nuclear there, Mr. President? And we're going to let them thrive. I want them to thrive. I want Iran to be great. The only thing they can't have is a nuclear weapon. They understand that. When is You know, the people are so incredible in Iran, and they're so smart. They're very smart people. But, you know, they're in a rough situation, rough regime. خب میگه که ددلاین داری، یعنی یه محدوده زمانی خاصی هست برای این مذاکره و وقت زیادی هم نداریم. در ضمن هم گفت که وقت زیادی هم نداریم، ولی خب الان شروعشه و گفتش که من میخوام که ایران پیشرفت بکنه. ایران کشور بزرگی هست، کشور باشو گریت هست و مردمش هم مردم خیلی
باهوشی هستن، مردم اعجاب انگیزی هستن، incredible و اینها. ولی گفتش که گیر یک رژیم سخت افتادن و الان هم در یک موقعیت سختی قرار دارن. یعنی دقیقاً باز دو مرتبه مردم ایران، ایرانی ها رو از دولت جمهوری اسلامی جدا کرد، از دولت حاکم بر ایران جدا کرد. گفت یک رژیم سختی دارن، یک رژیم سختی دارن و گیر یه همچین رژیمی افتادن. به هر حال اینا مهم بود و البته راجع به حمله نظامی هم صحبت شد، پرسش شد، ولی اینکه این مذاکرات جدی است، یعنی باید توی محدوده زمانی، حالا یه هفته، 2 هفته، 10 روز، 20 روز، 1 ماه باید به نتیجه برسه. یعنی از الان که از شنبه که شروع میشه، نهایتا من فکر می‌کنم تا 1 ماه دیگه باید معلوم بشه که بالاخره چی شد. این مذاکرات اینطوری نیستش که مثلا بخواد 4 ماه، 6 ماه، 1 سال، مثل مذاکرات اتمی که 13 سال طول کشید نیست. این مذاکرات باید ظرف 1 ماه به نتیجه برسه، حد اکثر 1 ماه. و اصل داستان هم مشخصه که چه اتفاقی قراره بیفته. اگه قراره بجنگیم که خیلی راحت این همه تمام بمب افکن‌ها رو اونجا پارک کردن، تو اون بیس قطر پارک نکردن که مثلا موشک‌های جمهوری اسلامی بشه. یه جای وسط اقیانوس هنده که اون هواپیماها ظرف مثلا 3-4 ساعت خودشون رو میرسونن به ایران، ولی موشک‌های جمهوری اسلامی نمیرسه به اونجا. و موضوع بعدی که قسمت دیگه‌ای که صحبت شد راجع به جنگ، اینم با هم بشنویم. Yeah, if it requires military, we're going to have military. Israel will obviously be very much involved in that. He'll be the leader of that. But nobody leads us. We do what we want to do. Do you have an Run out on the talks before you might. خیلی سعی میکنه که خلاصه و مفید صحبت بکنه راجع به ایران. میخواد تا اونجا که ممکنه اطلاعاتی نده ولی راجع به اینکه امکان حمله نظامی هست که آره، اگه اون آپشن هم هست، اگه مجبور بشیم خب از آپشن نظامی هم هست. خب اسرائیل هم خیلی درگیر اون خواهد بود و شاید رهبری کنه اون حمله نظامی رو، ولی کسی ما رو رهبری نمیکنه. ما خودمون هر کاری که میخوایم انجام میدیم. یعنی اگر قرارم شد که حمله بشه از طریق اسرائیل انجام میشه، یا ما مثلا حمایت میکنیم یا اونا هدایت میکنن کل حمله رو. اما ترامپ خیلی به اینکه چی از اسمش باقی میمونه خیلی فکر میکنه و خیلی هم ایران رو بهش احترام میذاره. با احترام راجع به مردم ایران صحبت میکنه. من یادم اولین سخنرانی هم که تو سازمان ملل داشت، گفتش که بزرگترین قربانیان حکومت جمهوری اسلامی مردم ایران هستن و مشخصاً یعنی شاید بگم که اولین سیاستمدار آمریکایی بود که اومد حساب مردم ایران رو از دولت جمهوری اسلامی جدا کرد، دولت حاکم بر ایران جدا کرد، رژیم ایران جدا کرد. و این نشون میده که برای تاریخ و فرهنگ و مردم ایران ارزش و اعتبار قائله و نمیخواد که این در تاریخ بمونه که ترامپ به ایران حمله کرد. نمیخواد همچین چیزی بشه. یا یادتون باشه قاسم سلیمانی هم توی عراق زدن و در ضمن هیچ ابایی هم از حمله کردن نداره. وقتی به سوریه قرار بود اون دور اول یه حمله موشکی کردن به چند تا قرارگاه نظامی تو سوریه، خیلی سریع بدون که اصلا بهش بگن، یعنی بهش حتی اخطار بدن، حمله کردن. الان هم یمن رو خیلی راحت رفتن کوبیدن، همیشه شب این بردن. صحبت این هستش که تمام رهبران حوثی‌ها رو کشتن و تمام بیساشون رو بین بردن. یعنی میخوام بگم دست به حملهش هم بد نیست، میتونه حمله کنه ولی به ایران حمله نمیکنه، چون نمیخواد به ایران حمله بکنه به نظر من. و حالا باید منتظر باشیم که ببینیم چه. اما ما مردم ایران حالا میتونیم چیکار کنیم که این ریسک این که بمبارون بشه ایران رو به حداقل برسونیم، یا اصلا کلا از بین ببریم این آپشن یا این گزینه رو. اینی که حضور داشته باشیم، وجود داشته باشیم، نهادهای مدنی رو فعال کنیم. نهادهای مدنی الان از طریق همین رسانه‌های حقوق باز هی میخوان مثلا بگن بهاره هدایت فعال مدنیه، نرگس محمدی فعال مدنی. نه، فعالین مدنی ما این آدمایی نیستن که دارن تو این رسانه‌ها نشونشون میدن. فعالین مدنی ما رو اسمشون جایی برده نمیشه، ولی کسانی هستن که دارن رو زمین کار میکنن. همین استادان دانشگاهی هستن که امکان
سفر به خارج رو دارن، تو بهترین دانشگاه خارج از ایران بهشون کار میدن اگه برن، نمیرن ولی موندن تو ایران برای اینکه به بچهای ایرانی درس بدن. مهندسان شرکت نفت هستن که نمیرن خارج از ایران، وایسادن تو ایران، خیلیشون رفتن، ولی اونایی که وایسادن تو ایران، اون کسانی که دارن میچرخونن کشور رو، یعنی اون لایه بالا که این دزدا هستن، جمهوری اسلامی، ولی اون لایه‌ای که واقعا داره کارهای مدیریتی رو انجام میده یه سری آدمن، یه سری ایرانی وفادار به کشورشون هستن که دارن کار انجام میدن. حتی در قسمت نظامی هم همینطوره، یه سری آدم هستن که کشورشون دوست دارن و میخوان به کشورشون خدمت بکنن و مثلا گیر این حکومت اهریمنی افتادن، گیر جمهوری اسلامی افتادن. این نهادهای مدنی ما آدمایی هستن که توی دانشگاه هستن، باستانشناسایی که دارن خودشون هویت ایران از دل خاک میکشن بیرون، بهش نظارت میکنن. اینا مثالاشو دارم بهتون میگم. ما باید این نهادهای مدنی، یعنی این آدمایی که دارن فعالیت میکنن رو تقویت بکنیم و اونها هستن که میتونن کشور ما رو بچرخونن. اون آلترناتیو اصلی همین آدما هستن که کشور رو خواهند چرخوند و کشور اداره خواهند کرد. فقط بعد از شر جمهوری اسلامی خلاص بشیم و حضور ما در میدان هم کف خیابونه. حضور از جمعیت میلیونی، بارها راجعش صحبت کردیم با کارشناسان نظامی که چقدر مؤثر هست و چقدر میتونه این حکومت هم در اوج ضعف هست. الان هم که ترامپ داره بهشون فشار میاره، الان واقعا وقت همون جمعیت میلیونی به طرف بیت ضحاک تعیین کننده است. اینه که تمام اون گزینه نظامی، آپشن نظامی کلا از روی میز برمی‌داره و به نیروهای نظامی داخل ایران هم این اعتماد به نفس میده که وارد عمل بشن و این آخوندهای بی سواد و گوششون بگیرن، از کشور با یه اردنگو بندازن بیرون یا محبوسشون کنن ببرنشون به دادگاه‌های حقیقتیاب که بفهمیم اینا اصلا به وسیله چه کسانی هدایت میشدن، رهبری میشدن تا الان و چقدر دزدی کردن، چقدر پولا رو این ور بردن چال کردن. این هم مشخص بشه. یعنی میخوام بگم که الان ما خودمون تک ما میتونیم تعیین کنیم نقش خیلی پررنگی داشته باشیم در آینده ایران، در آینده خودمون و آینده چند صد ساله کشورمون. خیلی روزهای مهمی داریم سپری میکنیم در این شرایط و حضور ما و نقش ما خیلی پررنگ میتونه باشه، میتونه تعیین کننده باشه، واقعا تعیین کننده خواهد بود. تا همین الان هم همین حضوری که بود، مثلا همین که مردم در نوروز رفتن به آرامگاه فردوسی یا پاسارگاد این طرف اون طرف رفتن، این نشون میده که مردم ایران رو هر کاری کردن که این هویت ایرانی رو پاک بکنن پاک نشد. تمام این برنامه‌هایی که ایران اینترنشنال و شبکه خوب من تو این برنامه برای تجزیه طلبا میذاشت بهشون تریبون میداد، همه پاک شد رفت کنار. یعنی همه بی اثر بود. نشون دادن مردم که اینا بی اثر بوده، چون نیست همچین چیزی. این هویت سازی ها جواب نداده و ما فقط باید به فکر این باشیم که چطور کشورمون رو پس بگیریم. الان هم بهترین موقعیت هست و میتونیم به راحتی از این کابوس جمهوری اسلامی رو تموم بکنیم، دشمنی با جهان رو به پایان برسونیم که به اسم ایران انجام میشه و اصلا از اول جمهوری اسلامی اومد سر کار که ایران رو منزوی بکنه در دنیا. همینجوری مرگ بر این مرگ بر اون، پرچم اینجا رو بسوزون پرچم اونجا رو بسوزون، برای اینکه روابط تجاری قطع بشه، برای اینکه در علم و تکنولوژی به ایران بسته بشه و ایران روی کشور منزوی عقب افتاده کنن. از اون طرف هم با تبلیغاتی که از طریق رسانه‌های فارسی زبان میکنن هویت سازی بکنن، بگن ملت این ملت اون و بتونن هویت ایرانی رو از کردها بگیرن، از بلوچها بگیرن، از بقیه مردم ایران بگیرن، از آذری ها بگیرن. ولی همه اومدن بارها همه مردم ایران اومدن گفتن که از اینجا تا اونجا جانم فدای ایران، هویت ایرانی حفظ شده. این که مردم میرن در آرامگاه فردوسی فقط از اطراف مشهد نرفتن، از سراسر ایران رفتن اونجا. مردمی که به پاسارگاد رفتن فقط از شیراز نرفتن، از سراسر ایران رفتن و این به خاطر اینکه این هویت ایرانیه. این گنج، اون بیستونی که در کرمانشاه هست متعلق به همه ایران، از تمام ایران میرن اونجا و بهش افتخار میکنن.
و این که اینا سعی کردن اینو بگیرن از ما، شکست خوردن. تمام این به اصطلاح دیپ استیت یا این گلوبالیستا به هر حال برای پول همه این کار اتفاقا میافتاد که ایران که یک گنج بزرگ است بتونن اینو تقسیمش بکنن، تیکه تیکه بکنن، راحت‌تر این منابعش رو تاراج بکنن و اینکه هیچ وقت قدرت اینجا وجود نیاد. برای اینکه ایران قدرتمند یعنی خاورمیانه امن، یعنی اینکه صاحب پیدا میکنه، منابع طبیعی عظیمی که در این منطقه خوابیده صاحب واقعی پیدا میکنه، صاحبش مردم هستن. به جای اینکه فلان کمپانی بهمان کمپانی دستشو بذاره اونجا و بگه اینجا واسه ماست، اینا دستشون کوتاه میشه. اگه کمپانی هم میاد باید سهم مردم رو بده، سهم ساکنین این منطقه رو بده و به صورت منصفانه این ثروت به مردم هم برسه، به مردم و منطقه هم برسه و دیگه این جنگ های بی پایان و ویران کننده هم به پایان برسه. مردم اینجا هم طعم خوشبختی بره زیر دندونشون. من زمانی که در عراق بودم میدیدم که این کشوری که این همه روی منابع عظیم نفت خوابیده ولی مثلا برقش دفعه 800-900 بی برقن تو اون گرمای وحشتناک بغداد و اون منطقه ها یا بصره، اونجا اینا بی برق میشن 8-9 ساعت در روز. یا اینکه انقدر کشت و کشتاره، چقدر بچه‌های خیابانی داشتن. اون چیزی که من دیدم از نزدیک سال 2011 یعنی اون موقع که من اونجا 2-3 دفعه مسافرت داشتم و یعنی از طرف صدای آمریکا رفته بودیم اونجا، دیدم این چیزا رو از نزدیک، عکس گرفتم، فیلم گرفتم، ازش دارم. و اینکه چقدر این مردم داشتن زندگی سختی رو تجربه میکردن. امیدوارم که اینا به پایان برسه. به پایان میرسه. کلید ایران هست، ایران ماست. ایران که از دست این آخوندها در بیاد و آزاد بشه، اون منطقه آزاد میشه و به نفع همه مردم منطقه از افغانستان تا خود اسرائیل و مصر، کل این منطقه آزاد میشه و امیدوارم که این اتفاق بیفته. برای همه مردم منطقه خوب هست. فکر میکنم که دیگه همه مطالب رو گفتم. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.